خب بسم الله الرحمن الرحیم. فایل تا قسمت سیوز خوانده بودیم. این بالای پرنت کنترل انتر. هر وقت هم اگه محتویات ما رو چاپ بکنیم میریم بالای فایل، جدول که آماده کردیم، بعد میریم بالای پرنت. از قسمت نمبر آف کاپیز تعداد کاپی تعیین میشه که چند کاپی این نظامی جدولی که آماده شده چاپ شده. فعلا 8 صفحه است، یک کاپی. میتونیم بگیم به طور مثال 10 کاپی، یعنی بر 10 نفر بکار است. بله که چی میشه 80 صفحه. از قسمت پرنت چاپ میگیریم. وقتی که ما تعداد کاپی تعیین کردیم بعد بالا پرنت کلیک میکنیم تا چاپ شه. از قسمت پرنتر نام پرنتر انتخاب میکنیم تا از کدام پرنتر چاپ شه که در برنامه قبلی هم بالا ازی بحث کرده بودیم. settings تنظیمات است. اگر پرنت اکتیو شیت انتخاب باشه تنها در شیتی که ما قرار داریم اونم شیت چاپ میشه که فعلا شیت دوم است. زمانی که ما نکس بگیم 8 صفحه رو ببینیم تمامش از این یک شیت است. اما پرنت انتایر ورک بوک چیست؟ پرنت انتایر ورک بوک از تمام شیت‌ها را برای ما چاپ میکنه. ما فعلا تنها 8 صفحه شیت یک بود، اما اگر زمانی که ما پرنت انتایر ورک بوک انتخاب میکنیم میبینیم 15 صفحه میشه. تمام ورک بوک ببینید از صفحه اول یه شیت یک است، 3 صفحه 4 صفحه، بعد از اون یعنی صفحه پنجم از شیت 2 شروع شد. و بعد از اون میبینیم که بعد از صفحه 12 صفحه 13 از شیت 3 شروع شده، یعنی 3 نشته کرده. تمامش در کار. پس از شیت اول شروع میشه و شیت آخر ختم میشه. در صورتی که انتخاب باشه انتهای رو بود، این تمام شیت ها چاپ میشه. مهم نیست که کدام شیت باشیم، شیت اول شروع میشه و شیت آخر ختم. پرنت سلکشن چیست؟ قسمت را که انتخاب کردیم برام چاپ میکنه. این قسمت انتخاب میکنیم، بعد میریم بالای پرنت، بعد اینجا انتخاب میکنیم پرنت سلکشن. تنها اون جایی را که انتخاب کرده بودیم همون چاپ میشه. ایگنور پرنت ایریا. ایگنور پرنت ایریا چیست؟ اگر شما تانوز قسمت ست پرنت ایریا را نخوندیم، اما در صورتی که اگر ما قسمت را بگیریم انتخاب بکنیم و از قسمت پیج لیاوت و از اینجا بگیم چی؟ ست پرنت ایریا. بعد ببینید در یک چارچوکات پیدا میشه. اگر ببینید بخیره یک چارچوکات ها که هست نسبت به دیگر ها کم رنگش روشن‌تر است. و حالا چی ما انتر ورک بوک بگیریم، چی اکتیو شیت بگیریم؟ خب ما کدام شیت هستیم؟ کی و می است. این اکتیو می. فعلا در شیت چندم هستیم ببینید؟ در شیت دوم. برای شیت دوم هم عمل انجام شده. قسمت هم مشخص کردیم. حالا ببینید تنها این مقدار جای چاپ میشه. با وجودی که ما اکتیو شیت گرفتیم، یعنی مکمل شیت چاپ شد، اما مکمل شیت چاپ نمیشه. چی چاپ میشه؟ قسمتی که ست شده. پس اگر بخوایم که نه قسمتی که ست شده باید در نظر نگیره، با چی میگیم؟ ایگنور پرنت ایریا. حالا ببینید مکمل 8 صفحه چاپ میشه. همون قسمتی که ما ست کرده بودیم، نشانی کرده بودیم، اون در نظر نمیگیره. بعد پیجز میتونیم که مشخص کنیم که از کدام صفحه تا کدام چاپ شد. مثلا میخوایم از 3 تا به 7 چاپ شد، یعنی اول دوم و 8 چاپ نشه. بعد پرنت وان ساید و پرنت چیز آن بود ساید است. پرنت وان ساید اینیمیست که یک جای چاپ میکنه، اما پرنت آن بود ساید چیز دوریه چاپ میکنه. البته یک تعداد پرنترها قابلیت دوری چاپ کردن همزمان داره، اما اکثریت پرنترها قابلیت نداره. اما پرنترهای که قابلیت ندارن هم ما میتونیم زمانی که یک گزینه رو انتخاب بکنیم، وقتی که اوکی پرنت بکنیم یک روی چاپ شد اتومات دوباره گزینه اوکی اینجا میاد. ورق دیگر انداخته رویشه، بالا اوکی کلیک میکنیم اتومات روی دیگه‌ش هم چاپ میکنه. یعنی هیچ نیاز به اودایون یا تاخچاپ نیست. فقط همین که ما اوکی کردیم دوباره بو صفحه بعدی شده پشتش چاپ میکنه.
یا اگر 10 صفحه باشه اول 1 3 5 7 9 رو چاپ میکنه، یک اوکی میاد، دوباره که روی دیگه انداختیم اوکی کردیم با اتومات 2 4 6 اینا چاپ میشه. اما با دو شکل دوری چاپ میشه. یکی print on both sides چیز flip page on long edges، دیگه print on both sides flip page on short edges. flip page on long edge چی معنا؟ یعنی ورق بغلکی چاپ میکنه. وقتی که روی چاپ کرد به این شکل روی دیگه چاپ میشه. این باز برای چی وقت استفاده میشه؟ قابل استفاده است وقتی که اینجا از بغل باشه، برای چپترا. اما فلیپ آن شارت ایج چیست؟ این باز وقتی که تایپ شد چاپ شد با این شکل، یعنی بالای ورق دیگهش رسد چپه در پایین ورق از برابر یعنی می ورق است در پرنتر چاپ شد. اینجا هم که پرتی بازم با شکل سرچپه، یعنی این وقت استفاده بشه که اگر این گزینه رو انتخاب کردی ورق به این شکل در پرنتر بندازی، اگر او گزینه رو انتخاب کردی به این شکل در پرنتر بندازی. یعنی باز وقت استفاده میشه که این گزینه از بغل سنجاق میکنیم و این گزینه رو زمان استفاده میکنیم که ما از بالا سنجاق میکنیم. چون از بالا سنجاق میکنیم این ورق این سرش است که دیگر پایینش میشه. پشتوریک چاپ کنیم، بله. یعنی بالای یک صفحه پایین صفحه دیگه میشه، چون اینجا باز بالا میشه. اما اگر از بغل سنجاق کنیم بالای هر صفحه طرف دیگه شون بالای اون صفحه است. پس این بر سنجاقه که از کنار میشه دوری استفاده میشه و این از سنجاقه که از طرف بالای ورق صورت میگیره. اما در یک روی بازی گپ مطرح نیست. دیگه چی است؟ کلیتد چیز قبلا در برنامه بعدی بسیار بالش بحث کرده بودیم. در صورتی که کلیتد انتخاب باشه منظم چاپ بشه، یعنی صفحه اول تا 8 تا تمام میشه، باز کپی دوم شروع میشه، باز یک تاش مستقیم سنجاق کرده میتونیم. اما اگر کلیتد انتخاب باشه تا زمان که صفحه اول 10 تا پوره نشه صفحه دوم چاپ نمیشه، از دوم 10 تا سوم 10 تا باز این ما سنجاق کرده نمیتونیم تا تنظیم کنیم. بعد پورتریت و لندسکیپ اورینتیشن است. پورتریت اورینتیشن به شکل عمودی چاپ میشه و لندسکیپ اورینتیشن به شکل افقی. معمولا حاضری و بعض جدولایی که دارای عناوین بیشتر باشه لندسکیپ میگیریم و جدولایی که کوچکتر باشن این تعداد عناوینشون کمتر باشن به شکل عمودی میگیریم. دیگه نماد ورق است که معمولا ما چی میگیریم A4 و میتونیم A3 و A5 نظر به نیاز. و دیگه مرجین حاشیه است که میتونیم چهار کنار صفحه ورق هم مشخص بکنیم. در اکسل حاشیه را ما مشخص دیده نمیتونیم، چون به خاطر که محتویات دیگه قابل تایپ است. به خاطر دیدن حاشیه باید اینجا گزینه است به نام شو مرجن ایل فعال بکنیم. وقتی شو مرجن فعال کردیم اینجا حاشیه ها چی است دیده میشه. حالا میتونیم حاشیه رو واضح ببینیم که چه خبر است. نرمال باشه، واید باشه، این زیادتر شد و این معنی که اینقدر تایپ نکردیم، یعنی تا اینجا تایپ امکان داره اگر از اضافه شه باز به صفحه دیگه میره و میتونیم بگیم نیرو باشه واسه اگه جای تایپ ما بیشتر شد از اضافه شه باز به صفحه بعد میره. یا میتونیم از کاستوم مرجن خود ما اختیاری تنظیم بکنیم که البته حاشیه ما باید چی است؟ اینچ است. مثلا نیم اینچ طرف چپ باشه، نیم اینچ طرف راست باشه، یک اینچ بالا باشه، نیم اینچ پایین باشه. میتونیم از اینجا تعیین بکنیم. و بعد با این اسکیلینگ است در اینجا، یعنی به این معنی که به شکل اساسی واحد اصلی چاپ شود، یعنی به چه اندازه که است به مو اندازه چاپ شود 100%. اما اگر فت شیت آن وان پیج بگیریم تمام یک شیت ما در یک صفحه چاپ میشه. این گزینه زمان قابل استفاده است فت شیت آن وان پیج که یگان ستون یا ردیف از یک صفحه اضافه شده باشه. اکسل یک خوبی داره وقتی یک بار کنترل پی بگین پرینت بگین تا پرینت برین این خط ظاهر بشه. این خط با سرحد صفحه ما رو نشان میده. از این بعد با صفحه دیگه هستم. حالا ببینید ما طور تایپ میکنم که این یکان یک ستون و دو ردیف اضافه شد. خب مشکل نیست، اول تا اینجا خودش رو تایپ کنیم و اضافهش یکان چیز دیگه میگیریم که واضحه باید بفهمیم که آمده اضافه یا نامون. اینی ستون اضافه ما و اینی هم یک دو ردیف اضافه.
حالی ده یک صفحه چاپ میشه، ده دیگه صفحه اینی قسمت ده دیگه صفحه. یعنی بین اون قدر اضافه که شده 4 صفحه نیاز است. ما میتونیم ببینیم فعلا 4 صفحه اول، دوم، سوم و اون قدرش که ما میگیم 4. و چی نیاز است که به خاطر یک دو ردیف و یک ستون 3 صفحه اضافه ظاهر شود و خوب معلوم نمیشه. پس میتونیم بگیم نه، تمام وضعیت در یک صفحه جاگزین بود. پیج شیتان وان پیج دیگه نکست نمیشه. یک کم کوچک کرد سایزش، همون یک ستون و دو ردیف در این برابر است. میتونیم اینجا دیده بزرگتر بسازیم و بزرگتر ببینیم. اما در صورتی که زیاد ستون و ردیف‌های ما بیشتر باشه، در اون صورت از این گزینه استفاده کرده نمیتونیم. بیخود میشه. بله. فت کالم عنوان پیج چیه؟ تنها ستون‌ها رو در یک صفحه میاره. در صورتی که امکان داره نظر به توازن ستون ردیف و اضافه شود. بیاید مثلا اگر به طور مثال ببینید اینجا چند تا دیگه ردیف و اضافه بکنم. در فت شیت آنرا پیج تمامش نمی یک صفحه می آمد. اما اگر ما تنها بگیم فت کالم آنرا پیج، تقریبا توازن ردیف ستون فعلا برابر است. یکیش باید کمه بیشتر باشه. خب ببینید اگر ما فت شیت آنرا پیج بگیریم تمامش در یک صفحه می. اما اگر ما فت کالم آنرا پیج بگیریم ستون‌ها در یک صفحه می است، ستون در دیگه صفحه دیگه نمونده. اما ردیف‌ها نظر به توازن ستون چون متناسب کوچک میشه با این صفحه می است. اما ردیف‌هایی که اضافه تر است اونها در دیگه صفحه با می. و برعکس اگر فت آل رو این وان پیج بگیم ردیف‌ها تمامش به یک صفحه می است. اگر ستون‌ها اضافه تر باشه با توازن ردیف می است و اضافیش باز خارج می. اینی بود بخش اگه بخوایم به اندازه اصلی چاپ شه اونم گزینه اول نوز کلید. خب بعد شیرینگ داریم. شیرینگ مربوط بخش اینطور که شبکه بشه و بر روت اینترنت میشه. قسمت اول شیر ویت پیپل است. از طریق میتونیم از طریق اینترنت در حافظه وان درایو در صورتی که اینترنت داشته باشیم و اکانت وان درایو داشته باشیم میتونیم فایل ما رو اینجا سیو بکنیم تا با دیگران شریک ساخته بتونیم که داول بحث کرده بودیم. سند از اتچمنت ما میتونیم فایل ما رو به شکل خود اکسل یعنی به شکل اتچ شده که دانلود کرده بتونه با اون شخص روان بکنیم از طریق اینترنت ایمیل. و سند از لینک میتونیم ایمیل بکنیم به شکل کاپیش و سند از پی دی اف میتونیم به شکل پی دی اف تبدیل شده به اون شخص برسه فایل ما از طریق ایمیل که باز تغییرات آورده نتونه. و سند از ایکس پی اس میتونیم به فرمت ایکس پی اس به اون شخص روان بکنیم که با اون تغییرات آورده نتونه. و فکس میتونیم روان کنیم تا اونجا چاپ شه. اکسپورت میتونیم صادر بکنیم به دو فرمت پی دی اف ایکس پی اس قبلا رو خوانده بودیم. استاد اول از کار کنه این چیز استادی آنرا این چیز فایل پی دی اف که دیگه باز کس تغییر آورده نمیتونه یا میتونه به فرمت چی؟ ایکس پی اس کردش تکراری است بود. مشکل داره که برنامه ایکس پی اس ما خراب شده که فایل رو باز کنم دیگه انتهای دیگه باز کار نمیکنه. چنج فایل تایپ میتونیم به نویتر دیگه سیو بکنیم به شکل 97/2003 چون فایل 2016 در 2003 باز نمیشن. پس اگه به شکل 2003/16 باز میشن پس میتونیم به شکل 2003 ذخیره بکنیم. باز این فایل در کامپیوترایی که اصلنش آفیس 2003 وجود داره آفیس 2016 وجود ندارم باز میشه چون قبلا هم گفته بودیم در ورلان که هرگز فایل 2016 در 3 باز شده نمیتونه اما از 3/16 میتونه سابق دال میشه از او دال میشه از فعلی در سابق نمیشه. با اون خاطر بازی گزینه ساخته شده که این فایل به شکل 2003 ذخیره شد تا در 2003 هم باز شده بتونه. و اگر این باز کنی گزینه به نام کانورت پیدا میشه که کانورت پس این رو تبدیل میکنه به 2016 و کلوز هم بسته میکنه.
بالاخره کلوز بگوییم فایل بسته بشه، اما برنامه ما باز باقی میمونه. میتونیم دوباره از طریق نیو یک جدید بگیریم. اکاونت هم میتونیم رنگ صفحه ما تغییر کنیم که دارک گری شه و وایت باشه یا مو کالرفول یا رنگ باشه. از طریق ساین هم میتونیم به صورتی که اکاونت و 5 جی بی وان درایو داشته باشیم میتونیم از طریق ازی داخل ازش شویم. تا از طریق ساین داخل نشیم هرگز در وان درایو چیزی سیو کرده نمیتونیم. و اینجا آفیس ما رو نشان میده که اکتیو 2016 است که شامل اینی برنامه هاست. از این کدامش میخوایم؟ از این ورد و اکسل و پاورپوینت و اکسس اینا رو میخوانیم تا هر جای خواسته باشه. بعد میایم بالا اینفو. خب یک قسمتش هم میخوانیم. مارکس فاینل فایل ما نهایی میسازه، دیگه در فایل تغییر آورده نمیتونیم. قبلا هم خواندم باید فایل سیو باشه، اگه سیو نباشه باید سیو شه. اگر این تغییر آورده نمیتونیم. به صورتی که ادیت نمی بگیم یا مارکس فاینل از انتخاب بکشیم باز تغییرات آورده میتونیم. انکریپت پسورد به فایل ما میتونیم رمز بدیم. بار دوم عین رمز سیو. زمانی که فایل باز میکنیم از ما رمز میخوایم. رمز تایپ کنیم باز میشه. اگر بخوایم رمز از بین بره یا تغییر بدیم یا پاک میکنیم به عوض دیگر رمز تایپ میکنیم. اگر بخوایم که هیچ رمز نداشته باشه کاملا خالی اوکی بگیریم. باید سیو میگیم. پروتکت کردن شیت چیست؟ اگر ما چندین شیت داشته باشیم میخوایم تنها این شیت دوم قفل شود. چقدر قفل شود؟ این به این معنی که در داخل محتویات از یک تغییر آورده باشه. دو صورت باز چی بگیم؟ پروتکت کردن شیت. بله باز شدنش مربوط به زمینه بالا میشه. و این رمز بازم عین رمز. حالا دیگه به این شیت که تغییر آورده نمی‌بینیم. اما شیت های دیگه میتونیم هر شیت با رمزهای متفاوت قفل بکنیم. چه قسم کدام شیت انتخاب می‌کنیم؟ در هر شیتی که قرار داری اونمو رمز میگیره. این که پروتکت کردن شیت. این هم قفل است. این هم قفل است. اما این باز. هر کامشه که باز میگیری میگی پس دوباره پروتکت کرده شید. اگر رمز اشتباه تایپ بکنیم کار نمیکنه. پس همون رمز درست شکل تایپ کردیم که 20 بود یعنی باز شد. اتومات قفل نمیشه. باید خود ما پس دوباره قفلش بکنیم. اگر از قفل کشیدیم پس دوباره باید قفلش هم بکنیم. بعد چی است؟ پروتکت ورک استراکچر است. از اینجا میتونیم ساختمان شیت قفل بکنیم. همیشه متوجه باشین این گزینه فقط اگر قفل نباشه قفل میکنه، اگر قفل باشه پس بازش میکنه. یک بار کلیک کنیم قفل میشه، بار دیگه که باز پس اومدیم باز میشه. و پروتکت ورک استراکچر چی است؟ اینجا میتونیم ساختمانش رو قفل بکنیم. چه قسم ساختمانش؟ مثلا شیت یک ما تا هنوز میبینیم قفل است. اما کسی که نمیتونه تغییرات بده میره راست کلیک میگه دیلیت شوی شیت. اگر تغییرات آوردن نمیتونم از اقل شیت رو دیلیت کرده میتونم. میگیم نه حداقل باید تنظیمات شیت قفل شه. اگر تنظیماتش کس تغییر آورده نتونه در راست کلیکش. این تغییر نام نده دیلیتش نکنه. پس میگیم پروتکت ورک استراکچر. حالا یک رمز تایپ میکنیم باز هم این رمز دیگه ساختمان تمام شیت ها قفل شد. نه دیگه کسی شیت نو ایجاد کرده میتونه، نه دیلیت کرده میتونه، نه تغییر نام داده میتونه. اما تایپ کرده میتونه. این صرف ساختمان تنظیماتش قفل میکنه. محتویاتش قفل نمیکنه. اگر دوش بخوای قفل بگیری از هر دو گزینه کار میگیری. تاستازی تنظیمات ساختمانش قفل میکنی، تاستازی هم معنیش. این عمومی است تمام شیت قابل تطبیق است. این صرف سر یک شیت. شیتی که قرار داریم. این عمومی است تنظیماتش از تمام شیت میشه. و راستی که اکسس مربوط بخش دسترسی میشه که آیا افراد دیگه از طریق اینترنت به فایل ما دسترسی پیدا کرده بزنن یا نه، که به صورتی که در آنرا سیو کرده باشه. و دیجیتال سیگنیچر ما رو بخش سایت آفیس میبره.